به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. این جلسه درون سازمانی ماست، مربوط به بحث دقت و ریزه‌کاریه. دوست داشتیم از این محتوای جلسه هم ویدئویی در بستر عمومی خدمت شما تقدیم بکنیم. امیدوارم لذت ببرید و کیف کنید. دقت و ریزه‌کاری. من یه سوالی از تمام شما عزیزان دلم دارم اینجا. چرا این ایرپاد 10 میلیون تومنه، یه ایرپاد دیگه 1 میلیون تومنه؟ چرا این فلش مثلا 2 میلیون تومنه، یه فلش دیگه 200,000 تومنه؟ چرا مثلا این ماشین ریشتراش 20 میلیون تومنه، یه ریشتراش دیگه 200,000 تومنه؟ این تفاوت اینا با هم دیگه چیه؟ مثلا چرا ما یه کتاب حافظ داریم، دیوان حافظ؟ آخه این چقدر سنگینه، مثال سنگینیه. چرا این دیوان حافظ انقدر سنگینه و انقدر گرونه، اما یه دیوان حافظ داریم انقدر ارزونه و انقدر سبک؟ تفاوت اینا با هم دیگه در چیه؟ این برای دنبل زدن خوبه. این موسه چرا اینقدر گرونه؟ یعنی تفاوت این موس با یه موسی که روی این مثلا میز هستش چرا اینقدر اختلافه؟ مثلا این موس رو که شما میخوای بخری پول 20 تا موس داری میدی. چرا این لپتاپ رو که داری میخری پول 5 تا لپتاپ رو داری بهش میدی؟ چرا مثلا این خودکار رو که شما داری میخری پول 3 تا خودکار رو میدی پای این؟ مثلا شما یه دفتر میخری پول 2 تا خودکار رو میدی پای، پول 2 تا دفتر میدی یه دفتر میگی. تفاوت اینا تو چیه؟ دکتر یه دلیلش برندشه. آفرین. اون برند اپل، این برند اپل جا افتاده به خاطر برند بودنش گرونه. خب چی شد که اپل جا افتاد؟ کیفیتش بالاست. کیفیت از کجا حاصل میشه؟ ریزه‌کاری و دقت. کسی نمیتونه این موس رو بی‌دقتی تولید بکنه. کسی نمیتونه این کتاب رو بی‌دقتی تولید بکنه. الان این قمقمه آب ببین چقدر روش کار شده. این قطعا گرونتر از یه قمقمه آب معمولیه. چرا خب اینا رو تولید میکنن؟ چرا مثلا این قمقمه آب معمولی تولید نمیکنن؟ چرا مثلا نوشته نمیذارن چیز خیلی ساده و ارزون قیمت تولید نمیکنن به جای، یعنی اونه که تولید میکنن چرا اینو تولید میکنن؟ یعنی آفرین. چرا مشتری یا مخاطب دنبال ریزه‌کاری و چیزهای با دقته؟ آفرین. لذت بیشتری میبره. چه زمانی یه فرد میتونه به اون درجه برسه که یه همچین فلشی رو تولید بکنه؟ ریزه‌کاری زیاد در نظر بگیره، دقت زیاد در نظر بگیره، اما میتونه تو کاری که علاقه نداشته باشه دقت زیاد بکنه؟ میتونه کاری که عشق نداشته باشه دقت زیاد بکنه؟ شما اگر کارتون رو علاقه داشته باشید داخلش میتونید ریزه‌کاری رو هی اعمال بکنید، هی میتونید دقتتون رو افزایش بدید و هی میتونید محصول ارزشمندتری رو تولید بکنید. ولی وقتی کارتون رو دوست ندارید، دقت ندارید، ریزه‌کاری هم جزئیات نمی‌کنید. وقتی یک محصول تولید میشه با بی‌دقتی هیچ ارزشی نداره. یعنی الان ما اینجا محصول خدماته. وقتی خدمات تولید بشه، ریزه‌کاری نداشته باشه، دقت نداشته باشه، هیچ ارزشی نداره اون خدمات. یعنی یکی از چیزایی که دوره مستر فایس رو دوستش دارم و شرکت میکنم به خاطر ریزه‌کاریشه. خیلی از صحبتایی که ما تو دوره آموزشی میکنیم هیچ جا نیست، چون اصلا انقدر عمیق نشدن، چون تعداد کسانی که انقدر علاقه دارن به این کار کمن. اگرم علاقه دارن، عشق دارن، انقدر ریزه‌کاری میکنن تو فضای عمومی پس نیستن. پس من وقتی که این لپتاپ رو میخوام بخرم یک سری متغیرها رو بررسی میکنم، انتخابش میکنم، ولی مطمئنم یک چیزی از برند اپل میاد بیرون، این ریزه‌کاری و دقتش وحشتناک.
یک سری محصولات انقدر با کیفیت و انقدر با ریزه‌کاری در گذشته تولید شده که در حال حاضر صرف اقتصادی نداره. در حال حاضر صرف اقتصادی نداره. یعنی به اصطلاح من خودم میگم یه زمان ژاپنیا بیکار بودن، یه سری چیزا رو اومدن تولید کردن. اینا دیگه بهش بکشیشون هم این چیزا رو تولید نمیکنن. مثل یه سری از ماشینای قدیمی، مثل یه سری از موتوربرقای قدیمی، مثل یه سری از خونه‌های قدیمی. اینا رو دیگه شاید نبینید. چرا؟ چون صرف اقتصادی نمیکنه. ولی کسی که عاشق کارشه صرف اقتصادی براش مهمه؟ مهم نیست براش. کسی که عاشق کارش باشه صرف اقتصادی مهم نیست. این محصول رو تولید میکنه، دقت کم بوده، ریزه‌کاری کم بوده، میریزه دور، دوباره یکی دیگه. حتی اگه بخواد هزینه‌اش رو بده، هزینه‌اش رو میپردازه. پس بی‌دقتی هزینه‌ای داره، اون هزینه‌اش اینه که این محصول از بین میره. حالا تو تولید یه محصول یه نفر نقش نداره که، همه نقش دارن. پس من وقتی دارم این خودکار رو تولید میکنم، درش رو یکی تولید میکنه، جوهرش رو یکی، سرش رو یکی، تهش رو یکی، میلش رو، این ریزه، این قسمت وسطش رو من دارم تولید میکنم. کسی این سرش رو اشتباه تولید بکنه، خب این کل محصول بی‌ارزشه دیگه. در نتیجه یک مجموعه، یک برند زمانی برند میشه که تمام پرسنلش، تمام اشخاصش، تمام کسانی که دارن اون محصول تولید میکنن عاشق اون کارن. این وسط وقتی یه چرخه 1000 نفر است، 10,000 نفر است، سه نفر باشن عاشق کارشون نباشن، علاقه نداشته باشن، ریزه‌کاری رو دقت نکنن، کل اون محصول به درد نمیخوره. حالا چرا؟ چون در مقابل اپل یه سامسونگی هست که اونجا هم عاشق کارشونن، اونا هم دارن ریزه‌کاری رو دقت میکنن، اونا هم دقتشون بسیار بالاست. فقط کافیه تعداد کسانی که عاشقن تو شرکت اپل کم شه، تو سامسونگ بیشتر شه. به 3 سال نمیرسه بازار اپل میفته دست بازار سامسونگ. پس افرادی که عاشقانه زندگی میکنن دنبال محصولاتی هستند که عاشقانه تولید شدن، دنبال محصول جهت رفع کتیش نمیرن. حالا در ادامه این ویدئوی آموزشی ان شاءالله برسه، اینجا ممکنه یه سری استدلالای اشتباه بکنید، همه رو درستش میکنم. این رو هم من بپذیرید، کسی که عاشقه، یعنی من وقتی برای کار خودم دقت میذارم، ریزه‌کاری و جزئیات میذارم، میام میگم بذار صورت جنین وچه‌نخ 3 تا ویدئوش کنم، اینو بذار 4 تا ویدئوش کنم، بذار اینم از آموزشم اضافه کنم، بذار اینم این دیر رو منتقل بکنم. من وقتی بخوام برم موس بگیرم، بهترین موس رو دوست دارم بگیرم. الان یه سری پیش‌فرضا، اشتباه، استدلال ممکنه بشه. مثلا من آیا نیاز دارم به این موس؟ خیر، پس چرا داری میگیری؟ اینو بهش میرسم. ولی من از این لذت میبرم. چرا؟ چون دستمو میکشم راست میره راست، صفحه میره راست، صفحه میره چپ، میاد پایین، میره بالا. نیاز نیست یه چیزی باشه من اذیت میکنه. هر کجاش این کارو بکنم، یه ذره لمس کنم، پس بی صدا میتونم از این استفاده کنم. این عمر خیلی خوبی داره. پس من چون کیفیت ساختش بالاست، دقت روش زیاد شده، ریزه‌کاری داره، من همیشه میتونم به این چیکار کنم؟ اگه گفتید اطمینان بکنم. جایی که مخاطب هر چیزی جهت خرید یک چیزی چنان اطمینانی رو پیدا میکنه، اونجا اون چیز میشه برند. یعنی من زمانی که میخوام برم ریش تراش بگیرم، شک نکنید برند رو میگیرم. میدونید چرا؟ چون 18 سال ریش تراش قبلیم کار کرد. چون من مطمئنم هر دفعه این دکمه رو بزنم این کار میکنه. اصلا شک ندارم من به این. من وقتی میخوام برم سوار ماشین بشم، اصلا 1% به فکرم خطور نمیکنه که این استارت میخوره یا نمیخوره. من هر ساعت از شبانه روز برف باشه، ظل گرما باشه، 60 درجه مثبت، 60 درجه منفی، به این ماشین استارت بزنم روشن شده راه افتادم. اطمینان دارم بهش. به لپتاپم هیچ موقع من شک نمی کنم. سفر رو باز میکنم، من همیشه اینو روشن میبینمش. ببین هر چند باری که دوست داری این کارو بکن، ببین به آن واحد میاره بالا. نمیشه که مثلا هر 4 دفعه بکنی یه بارش بپره. این اگه یه بارش بپره، من اطمینانم از دست میره. پس دقت از یه مرحله به بعد خیلی مهمه توی شرکت، به خاطر اینکه داره اعتماد سازی میکنه. ما موقعی که میایم میگیم که کپشیر 1800 میلیارد تومان مورد تاییده، تموم شد، تو کانال همه میخرن.
ولی اگه 10 بار بیایم بی‌دقتی بکنیم، هی بیایم پیام بذاریم آقا ببخشید اشتباه شد، یه صفر ما اشتباه گذاشتیم، ببخشید حاشیه سود گزارش قبلی رو نگاه کردیم، ببخشید مثلا ارزش بازار یه شرکت دیگر رو گذاشتیم، این وقتی 10 بار 20 بار 30 بار بشه اصلا دیگه اعتماد نداره. یا ابوالفضل یه نر طلبت دیگه اطمینان نمیکنه که اصلا دیگه برند مجموعه آموزشی روز اصلا تعطیل، این دیگه هرچی بگه برای خودش میگه، دیگه ارزش نداره که. این کتاب من وقتی باز میکنم، دیدید کتاب میگیری بعضی صفحات وسطش نیست، اون چاپخونه از نظر من تعطیله، چون من دیگه اون انتشارات محال کتاب بخرم، چون من کتاب خریدم رفتم خونه یه جای مهمش رسیدم یهو از صفحه 298 پرید 316 وسطش کو تو چاپ جا افتاده. یعنی چی تو چاپ جا افتاده؟ یکی بایستی باشه به عنوان کنترل کیفیت. تمام محصولات یک واحد دارن به نام کنترل کیفیت، یعنی یک نفر هست که محصول رو با کیفیتی که بعد از این مجموعه خارج بشه چک میکنه. اونجا وقتی بزنه مهر عدم تایید برمیگرده، کدوم بخش اشتباه کرده برخورد میشه باش. چرا؟ چون این نشون دهنده برنده. براند یه مثاله و همه اینا یه مثالن. جهت چی؟ جهت اینکه اگه میخوای تو کارتون موفق بشید باید علاقه داشته باشید. حالا وقتی علاقه دارید، عشق دارید، شما هر روز باید ریزه‌کاریتون زیاد بشه. یعنی کسی که کارشو دوست داره هر روز باید فرایند ریزه‌کاریش مشهود و ملموس باشه. وقتی یه شخص یه کاری رو داره 6 ماه انجام میده، هیچ ریزه‌کاری بهش اضافه نشده، می‌نویسم امضا میکنم اون کارو دوست نداره. چون کسی که عاشقه دائم دنبال اینه که هی دقیق‌تر و حساس‌تر اون کار رو انجام بده و تفاوتش بسیار زیاده. یعنی یه شخصی حاضره بابت یه دوره آموزشی 10 برابر 10 تا دوره آموزشی هزینه بکنه اون فرد رو ببینه. میگه آقا خسروانی ساعتی چقدر میگیره؟ آقای فلانی ساعت چقدر میگیره؟ من حاضرم 100 ساعت اونو نبینم، 1 ساعت خسروانی ببینم، اعتماد به نفس تو برم. حاضر 10 برابر پول بده اینو بگیره به جای اون 10 تا. حاضر یه بار یه ماشین بگیره که پول 50 تا ماشین رو داده. حالا جالب بهتون بگم، توی خودرو خیلی مثال جالبیه. شما اگه ماشین خیلی نو تو برندا بخواید ماشین قدیمی پیدا کنید، بین 2 تا 3 برابر پول ماشین عادیش رو باید پرداخت کنید. یعنی چی؟ یعنی مثلا W116 W124 بنز قدیمیه. خب شما W124 500 میلیونی میتونی پیدا کنی، 2 میلیارد و 500 هم میتونی پیدا کنی. سر چی؟ سر اینکه فرسوده شده دیگه، اون ریزه‌کاری‌ها رو نداره، ولی جفتش هم راه میره، جفتش هم شما رو میرسونه به مقصد. اونی که میاد پول 5 تا ماشین رو میده یه دونه ماشین میگیره، عاشق ریزه‌کاریه. فقط به خاطر ریزه‌کاری پول میده. چرا؟ چون لذت میبره. چرا؟ چون عشق میکنه. من وقتی میرم میبینم یه ماشین 33 ساله 8 مدل پارچه توش کار شده، عشق میکنم. بعد میام میبینم ماشین 403 سوار میشی یه مدل پارچه هم بی‌کیفیت کار شده. ببین، بعد حاضرم پول 2 تا ماشین 403 صفر رو بدم ماشین 33 سال پیش رو بگیرم. چرا؟ چون رو دکمه ساعتش یه دونه دریچه گذاشته، اونو بزن کنار بعد دکمه رو فشار بده. خود دریچه روی دکمه ساعت واجبه؟ نه. چرا گذاشته؟ ریزه‌کاریه. میگه آفتابگیر بغل اومده پایین، چراغ داره، چه شکلی روشن میشه؟ ارتباطش با چراغ کوچیک ماشینه. اون موقع که سنسور نور نبوده که، میگه چراغ نور کوچیک ماشین روشن شده، حتما شبه، بذار اون نور اون بغل آفتابگیر روشن شه. آدم عشق میکنه سوار این ماشین میشه. نیم ساعت تا 40 دقیقه باید بشینی این ماشین نگاه بکنی تا بفهمی اون کسی که اینو تولید کرده چی کار کرده، اصلا به چیا فکر کرده. خیلی وقتا هم به شما بگم ظاهر بسیار ساده است ها، عمقش تو طراحیشه. یعنی کیف چمدون من ظاهر بسیار ساده ای داره ولی طراحیش فوق العاده عالیه، کیفیتش فوق العاده عالیه. پس لزوما به زالام و زومبا نیست. این کلمه مناسبش رو پیدا نکردم. الکی بعضیا میان هی بزکش میکنن، فکر میکنن بزک کردن یعنی ریزه‌کاری و دقت کردن. یعنی من هر چی بیام تحلیل و هی رنگی رنگی بکنم، نمودار و پیچیده و اینا بکنم، این نشد که
کیفیت رفت بالا. به ریزه‌کاری و دقت تحلیله. یعنی من 2 خط بنویسم، دقیق بنویسم و لپ مطلب بگم تمامه. حالا برو 20 صفحه بخون فاقد اعتبار. یه سری از کتابا هیچ موقع معروف نمیشن. چرا؟ چون نویسنده همش چرت و پرت گفته. راجع به چیزایی که هیچ نیاز نیست. مثلا خواننده دنبال اون نیست، دنبال رازای درباره زنانه، داره راجع به پدر بزرگش تعریف میکنه. اصلا به درد نمیخوره. اون کتاب به هیچ ارزشی نداره. یه کتاب میبینی بسیار کوچکه، 3 تا خط نوشته، اون 3 تا خط رو 3 روز باید فکر بکنی تا متوجه شی. پس به زالامبو زیمبو نیست. بنابراین بحث سر این هستش که شما میخواید چی باشید تو این دنیا. اگه میخواید تولید کننده این قمقمه باشید، قمقمه‌ای تولید بکنید که جز بهترین ها باشه. عاشق این کار باشید که به تمام جزئیات و ریزه‌کاریاش توجه بکنید. اینقدر این عالی باشه که معرکه باشه، لذت ببریم. یادتونه گفتیم یه سایتی هست بنچمارک بحث تابلوخوانی تو بورس زالامبو زیمباست. به چه درد میخوره؟ میری داخلش 80 تا رنگ وجود داره. اصلا نمیدونی اون ور باید بریم این ور باید. من به عنوان کسی که متخصص این کارم، خودم تابلوخوانی نیاز به TZMC به جز اون ندارم، رفتم تو اون سایت گم شده بودم. به چه درد میخوره؟ این اصلا کیفیت نیستش که. این فقط الکی شلوغ‌کاریه. پول داغ این وره، پول هوشمند این وره. ای بابا اینا مگه فرق میکنه؟ چه فرقی میکنه؟ چرا اینقدر ریز میشیم بی خود؟ یعنی الکی زرق و برق دادن. میفهمه طرف باید با کیفیت باشه یه چیز و دقت و ریزه‌کاری بایستی در کمال حداقلی باشه. یعنی الان شما این ماشین ریشتراش کلا 3 تا دکمه بیشتر نداره، بس سلام نامه تمام. ولی ماشین ریشتراش هست 20 تا دکمه این رو گذاشته، بیش دردی هم نمیخوره. پس ببینید در عین حال که میگیم ریزه‌کاری مهمه، این ریزه‌کاری الکی نباید باشه که بخوای گول بزنی طرفو. واقعا باید عاشق این کار باشی. بنابراین متغیرهای مهم تو باید بذاری و برند بر اساس همین تعریف میشه. الان چینی‌ها ماشین چینی بر اساس چی تعریف شده؟ فقط آپشن، کیفیت 0. ژاپنی بر اساس چی تعریف شده؟ کیفیت عالی، آپشن کم. کدوم طرفدار زیاد داره؟ تو کوتاه مدت چینی ممکنه بازار رو بگیره، تو بلند مدت فقط ژاپنی میمونه، چون اصلا چینی دوام نمیاره که بخواد اظهار نظر بکنه خوبه یا بده. اون 20 سال دیگه ابی رفته محصولش، اصلا نمونده که بخوای قیاس کنی که بگی خوب بود. ابی رفته. این ماشین ریشتراش 10 سال دیگه هم ماشین ریشتراش شه دست من. حالا شما یه برند چینی میاری زالامبو زیمباست، عشق هم میکنی، این 10 سال دیگه اصلا نمیمونه که شما بخوای با این مقایسهش بکنی. پس کیفیت خیلی مهمتر از الکی آپشن دادنه. من میگم آقا یه دوره آموزشی دارم، میای میخونی تمام میشه میره. اون که میاد میگه آقا مشاوره حضوری در به منزل، شبونه ما میایم نمیدونم چیکار میکنیم، برات مجله میفرستیم فلان. بی کیفیت محتوای مجله، بی کیفیت محتوای گزارش روزانه، بی کیفیت ماهنامه، بی کیفیت. چه درد میخوره آخه؟ پس کیفیت دوام میاره. شما اگه محصولتون کیفیتش پایین باشه دوام نخواهید آورد که اصلا میخواید مقایسه بشید. پس کیفیت تدوین ارزش تدوین رو تعیین میکنه. کیفیت پشتیبانی ارزش پشتیبانی رو تعیین میکنه. کیفیت تحلیل ارزش تحلیل رو تعیین میکنه. کیفیت طراحی ارزش طراحی رو تعیین میکنه. کیفیت میشه ارزش. و هر کی بی‌دقت و ریزه‌کاری دقت نمیکنه و بی‌دقتی میکنه و علاقه نداره و سنبل میکنه و ماسمال میکنه، هیچ ارزشی ایجاد نمیکنه که هیچ خسارت هم داره میزنه. چون این وسط چند نفر هستن عاشق کارشونن، این داره تو این چرخه عیب ایجاد میکنه. و این چی میشه؟ تو جایی که همه عاشق باشن تابلو میشه. تو جایی که همه سنبلکار باشن اون عاشقه اذیت میشه. میگه آقا این چرا اینقدر ریزه‌کاری و دقت به چیزای چرت و پرت دارن دقت میکنن؟ ولی اون جایی که همه ریزه‌کاری دقت میکنن، اونی که سنبل میکنه تابلو میشه و بالعکسشه. بنابراین بچه‌ها اگر میخواید در رشته‌تون، در حرفتون، در کالاتون، در خدماتتون ارزش ایجاد بکنید، باید عاشقش باشید. ریزه‌کاری‌ها رو دقت بکنید، کیفیت وحشتناک بالا ایجاد بکنید.
حالا من تو دوره خودم کیفیت رو بنا به شرایط خودم بهترین خودم این بوده، ایراد نداره که. ما دوره فایز قبلیمون بسیار محصول با کیفیت بود، اما مستر فایز اصلا چیز دیگری است و کسانی که دارن میخونن نمیگن اون چقدر بی کیفیت بود، میگن اون تو دوره خودش با توجه به امکانات و شرایط اون موقع عالی بود، ولی این یه چیز دیگه است. بنابراین هر لحظه من بهترین خودم باشم و هر لحظه رو به پیشرفت باشم، این ارزشمند میشه. شما تمرین تو دانشگاه بهت میگه استاد حل کن، اون دانشجویی که با عشق این کار انجام میده با دانشجویی که سنبل میکنه تا داد میزنه. وقتی هم که همه میخوان برن یه محصولی رو بخرن، فکر نکنید کسی نمیفهمه، همه میفهمن. هر کی اگه فهمید کسی نمیفهمه خودش نمیفهمه، یعنی نمیدونه که نمیدونه، همه رو داره تو دنیای خودش متوجه میشه، همه میفهمن. آدمی که محصولش با کیفیت داره، محصولی که با ارزشه، محصولی که با عشق تهیه شده، همه متوجه میشه. الان این خودکار رو یکی با عشق اومده تهیه کرد، این خودکار با صنبلی طوری نمیشه تهیه کرد، ولی خودکار بیکن میتونی صنبلی هم تولیدش کنی. من کفش میگیرم دستم، دوختش این ور به اون ور خورده باشه، یه دوخت بیخود و اضافه این وسط باشه، نمیخرمش، حذفه، اصلا به درد من نمیخوره. حاضرم پول 4 تا کفش رو بدم، یه دونه کفش بگیرم ولی درست، هر دفعه نگاش کردم لذت ببرم، نه اینکه هر دفعه نگاش کنم بگم ای بابا این نخش در اومد، این چرا جلوش باز شد، شستم چه جالبه، بعد پشت پامو چرا میزنه. اصلا من این کارا رو نمیکنم. و تو سطوح بالای موفقیت شما فقط آدمای عاشق و ریزبین و جزئیات رو میبینید. برای همین طرف میاد 1 سال وقت میذاره یه دوره آموزشی ضبط میکنه، طرف میاد همون بداهه میاد شروع میکنه به آموزش، بعد از 1 سال تازه میفهمه چی باید آموزش میداد. اینا تابلو میشه، اینا رو فرد میفهمه. شما نتیجه آموزش اینجا رو ماحصل 18 سال مطالعه است. شما نتیجه محصولت معلومه چقدر سابقه داری، چقدر تلاش کردی، چقدر تخصص داری، چقدر مسلطی. مثلا محصولت معلومه ابزارت چیه، کاربردت چیه. این الان معلومه یه دفتر با سابقه است. سابقه به سال شروع نیست، این قبلش زحمت کشیده تا تونسته اینو تولید بکنه. این اصلا سال اولش رو تولید کرده. این از تمام دفترهایی که تو این 20 سال تولید شده مثلا بهتره. خودکار بیگ مگه با سابقه نیست، اما این خودکار از اون بهتره. بیا خیلی راحت هضم میشه و اون میگه دیگه بیکه دیگه. ببین برند دیگه جایگاهش رو پیدا میکنه. پس من اگر مسیرم عاشقیه باید مسیرم رو به خدا باشه، پس باید نمیگم بهترین ولی جز بالاترینا باشه. شما توی همه برندها هم 2 تا میبینید. الان تو ماشین 2 تا برند اولش چیه؟ بنز و بی ام و، تموم شد. توی موبایل 2 تا برند اولش چیه؟ اپل. توی نوشابه 2 تا برند اولش چیه؟ کوکا و پپسی. چرا همه جا هم 2 تاست؟ اتفاقیه؟ اتفاقیه به نظرتون؟ بگید دیگه. سالمی؟ همیشه باید یه رقیبی باشه که با هم یه در تقابل باشن. آفرین. اون همیشه 2 تا عاشق اصلی میاد بالا، یعنی همش یه دونه عاشق اصلی ها، ولی همیشه یکی دیگه داره تلاش میکنه به اون برسه، ولی مابقی دیگه اون پایینا میمونن، نمیتونن بهترین بشن. فقط تو هر چیزی 2 تا چیز، 2 تا برند اصلی میاد بیرون. الان تو خودکار 2 تا برند اصلی ما داریم، تو همه چی 2 تا برند اصلی داریم. مابقی برندها جایگاه خودشون رو داشتن. البته که توی این وسط یه سری هم بودن که فقط دیگه سوپر لاکچری هن. دیگه خیلی مثلا پرش شما میشینی اصلا قابل قیاس نیست دیگه. یا توی خودکار داریم یا برندهای ناشناخته، تو ساعت داریم. مثلا ساعت الان 2 تای اولش باز معلومه، ولی یه سری ساعت ها هستش که دیگه افراد خیلی خاصه. اون افراد خیلی خاصم نمیدونم تعریفش چی میشه، چون خیلی گرون محصول رو ارائه میدن. نمیدونم تعریفش چی میشه، چون تو تعریف عاشقی بحث محدود کردن خدمات و کالات نمیگنجه. آدم دوست داره تعداد نفراتی که ارائه خدمت میکنه و بتونن بهره مند بشن زیاد باشه. نمیدونم اسم اون چی میشه. پس اینو بدونید
که برای این مجموعه و برای تمام مجموعه ها، چه خدماتی، چه تولیدی، چه هر کی هر کاری که میکنه، هر کی تو هر رشته‌ای، هر کی تو هر حرفه‌ای، هر کی هر کار کوچیکی که انجام میده، وقتی میتونه ارزش ایجاد بکنه که ریزه‌کاری دقت کنه، دقتش رو بالا ببره و بتونه واقعاً یک چیزی رو ارائه بده که اول خودش، بعد هر کی دید لذت ببره. و این اگه مطابق عشق باشه، چون عشق الهی سرمنشأ همش، همه لذت میبرن. یعنی شما 90% افراد این کتاب رو ببینن لذت میبرن، با اینکه اصلا نه کتاب خونن نه اینکه اصلا اهل شعرن، و این لذت میبرن از این. 90% افراد از این فلشه لذت میبرن، واقعا کیف میکنن. 90% افراد از این موضوع لذت میبرن. ممکنه نخوانش، نیازش نداشته باشن که ویدئوی بعدی شد این خیلی طولانی شد، ولی اینو لذت میبره، میگه دمش گرم، این محصول با کیفیت. ممکنه من این لپتاپ رو نخرم، میگم اما به کارم نمیاد اصلا، این پول لپتاپ بدم چیکار، برای من 10 میلیونش کافیه، مثلا ایسوسش کافیه، ولی اینو لذت میبره. نمیتونه بگه این چیز افتضاحیه، اینو واقعا کیف میکنه باش. پس اگر میخواید موفق بشید باید دقیق باشید. برای اینکه دقیق باشیدم باید تمرکز داشته باشید. برای اینکه تمرکزتون حفظ بشه باید عاشق باشید، علاقه داشته باشید. علاقه که نداشته باشی، دقت نداری، تمرکز نداری، سنبلکار میشی. سنبلکارم میره تو دسته تقاضا برای آدمایی که یا فعلا مجبورن ازت استفاده کنن، یا اینکه نه کلا اصلا متوجه نیستن که سنبل با یه چیز خوب چیه. کما اینکه ما داریم، الان آدم داریم مثلا متوجه نمیشه چرا ماشین قدیمی رو ما باید 3 تا ماشین پول عادیشو بدیم بگیریم، چرا خونه قدیمی رو ما باید 2 برابر پول بدیم، پول خونه رو بدیم یه خونه بگیریم، چرا من باید پول 5 تا کت شلوار رو بدم یه کت شلوار بگیرم. بعضی هستن مثلا متوجه نمیشن، باید دیگه میری تو دسته اونا. ولی اونی که عاشق باشه کتو بپوشه چششو ببندی بهت میگه این کت خوبه یا نه. الان من انقدر کت شلوار پوشیدم، شما چش منو ببند هی کت تن من کن، من بهت میگم کدوم خوبه کدوم خوب نیست. همه مدلش اصلا با بوش میفهمم چیه. جدا از بحث وزنش که حسش میکنم، بوشم متوجه میشم. و همه چی تمام حواس پنجگانه رو داره که هیچی بجز اون حرفای دیگه هم برای گفتن داره. یعنی شما وقتی که این رو میگیری لمسش میکنی، صداشو میشنوی، گوش میکنی، اینا رو میفهمی، وقتی عاشقانه باشه بر حسب گذر سال اون احساس وفاداریش رو نسبت به خودت درک میکنی و اون حس قشنگیه. یعنی بعد از یه مدت شما وفادار میشی. دیگه میگه آقا تویوتا ماشین جدید اومد، پرفروش‌ترین ماشین سدان دنیاست، تموم شد، اصلا دیگه کیفیتش خوبه و فلان، دیگه صحبتی نیست. این دیگه وفاداریشو اثبات کرد. نکته‌ای هست بخواید بگی عرض من درسته یا عرض من اشتباهه؟ صورت دارید بگید. غیر از اینه؟ در نتیجه ما باید چی باشیم؟ عاشق باشیم، دقیق باشیم، ریزه‌کاری رو دقت کنیم. اگر میخوایم چی بشیم؟ ارزش ایجاد بکنیم و موفق بشیم. این یه قانونه. حالا یا از همین الان این کار رو رعایت میکنید یا اینکه این رو دیرتر بهش میرسید، ولی از این فرار نمیتونید بکنید، چون این دنیا بر اساس این قانون داره میره جلو. حالا اگه گفتید چرا؟ چون تو طبیعت هم صادقه. هرچی درخت بزرگتر میشه، هرچی یه موجود توی دنیا تجربه زیستش بیشتر میشه، ریزه‌کاری و کارهای عجیب غریبش هم بیشتر میشه. الان یه سگی که یه جا داره نگهبانی میده با تجربه میشه، دقیق میدونه مثلا بره استخون رو کجا چال کنه، ولی یه سگی که تازه اومده اونجا بلد نیست اصلا همچین کاری انجام بده. بر حسب گذر زمان ریزه‌کاری و دقتش بیشتر میشه. در نتیجه تو زندگی این قانون صادقه. پس اگر میخواید آدم‌های پخته همیشه وفادار باشن به شما، اعتماد بکنن و از محصول و خدمتتون استفاده بکنن، شما باید محصول بسیار با کیفیتی رو ارائه بدید.
تو نگاه مصرف کننده، یعنی زمانی که ما مصرف کننده محصول هستیم، این الان مخالف نیست با چیزی که حالا تو دوره مسیرم راجبش صحبت کردیم، این که ما باید صبر کنیم تا به یک درجه برسیم از اینکه حالا تا به اون درجه حرص و طمع که مشخص کردیم و از اونجا به بعد حالا چیزهایی که دوست داریم رو تهیه کنیم. دقیقا این همون قسمت دومیه که میخواستم بگم تو ویدیو که گفتم اینجا مجالش نمیشه. الان ببین مثال امروز واضحش میدونی چیه؟ الان امروز یکی از بچهای ما رفته یه ماشین تحویل گرفت. خب ماشین بسیار خوبیه، اما قطعا کیفیتی که دوست داره نیست، ولی انتخابش انتخاب درستی بوده و باید دیگه با این ماشین سالیان سال سر بکنه، زندگی بکنه تا بتونه به اون ریاضته برسه، اون درآمد غیر فعال و مصرف بسازش رو طی بکنه. حالا تو این برهه چیکار کنه؟ همش اذیت بشه که کیفیتش کمه، خدماتش کمه، دوام نداره، چرا مثلا اینجاش کجه، چرا درزش زیاده، چرا پارچش این شکلیه. این رویه رو میتونه بگیره، یا اینکه نه فقط نکات مثبتش رو ببینه. پس اینجا من با اینکه میتوانم بهترین موبایل سامسونگ رو بگیرم، میرم یه موبایل ساده سامسونگ رو میگیرم. چرا؟ چون در حال حاضر بودجه‌ای که برای این کار در نظر گرفتم همینقدر کافیش. پس الان من وقتی میزنم میبینم دیر میگیره، اثر انگشت منو یا چهره منو گاهن نمیشناسه، فکر میکنه من یکی دیگه‌ام، من ناراحت نمیشم، من باز نکات مثبتش رو میبینم، میگم ببین چه رنگ سفید قشنگی داره. من آگاهانه ذهنم رو کنترل میکنم، نکات منفیش رو نمیبینم. چرا؟ چون من قراره با این یه مدت زندگی بکنم. حالا این خیلی قشنگه، میدونی چرا؟ هنر لذت بردن از حداقلا رو میآموزی. دیگه اینطوری نمیشه که فقط باید بهترین مدلش دستت باشه تا بتونی لذت ببری. دیدی بعضیا میگن من فقط با بهترینش میتونم کار بکنم، اینو نندازیم بهش کنیم. حالا من خودم جزو آدماییم که شما هر چیزی رو حداقل هاشو به من بدی من لذت میبرم. الان این خودنویس یکی از حداقلای خودنویساست و من عاشق این خودنویسم. بودجه‌ای که برای این کار گذاشتم همینقدر بوده، اینقدر من اینو میفهمم که شاید باورتون نشه، من اینقدر اینو میفهمم که از نحوه خراشاندن میگن، نحوه چیه این الان اینو من به این میکشم، این چیه این نحوه اینه که وقتی به این خودنویس رو داره زبان قاصر میشه، این خودنویس رو وقتی مینویسی روی کاغذ، این یه ارتباطی برقرار میکنه، زیر دستت یه چیزی رو حس میکنی دیگه، با خراشاندن. من از نحوه خراشاندن این میفهمم جوهر داره یا نداره. یعنی این جوهرش که رو به اتمام باشه من از خراشاندن این متوجه میشم، در صورتی که اگه خودنویس فوق العاده خوب باشه تا لحظه آخرم عالی برات مینویسه. و من این ضعف رو میدونم، مشکلات دیگه‌ش هم میدونم، ولی اصلا به روی خودم نمیارم و لذت میبرم از این، کیف میکنم از این. من با ماشینم لذت میبرم، عشق میکنم. اصلا نکات منفی که من راجع به ماشینم میدونم شاید طراحش هم به عقلش نرسیده باشه. من همه رو میدونم، حالا نمیگم همه رو میدونم، 99% میدونم، چیزایی میدونم که خیلی‌ها نمیدونن، ولی لذت میبرم. چرا؟ چون فقط پوینت مثبتش رو میبینم. این یکی از بزرگترین ایراداتش حجمشه. این اصلا هر آدمی با دو دستم نمیتونه بگیره. این خیلی ایراده. من این ایراد رو میدونم ولی لذت میبرم، با محدودیتاش کنار میام و سعی میکنم از داشتم لذت ببرم. و وقتی که یک کتاب دیدم همینطور نفیس و سبک داریم اون دو جلدی که توی اون بوده، قرآن کریم و حافظ، هم نفیسه هم عطر داره، این الان اون عطر رو نداره، اون عطر داره و هم سبکه. این فقط نفیس و زیباست، این سنگینه و عطر نداره، ولی من از اینم لذت میبرم، کیف میکنم، با محدودیتش لذت هم میبرم، دیگه حملش نمیکنم، میپذیرم. و حالا زمانی که اون کتاب رو به دست آوردم قدرش رو به مراتب بیشتر میدونم.
زمانی که خودنویسی که شما به من رو محبت کردید میرم خونه میشینم و اون می‌نویسم قدرشو بیشتر میدونم. زمانی که ماشین بهتر میخرم قدرشو بیشتر میدونم. ولی اگر شما برید بهترین موبایل سامسونگ رو بگیرید، هیچ موقع از مشکلاتی که میتونستید داشته باشید و ندارید مطلع نمیشید و احتمال اینکه قدر اون موبایل رو ندونید هم بسیار زیباست، بسیار زیاده. در نتیجه در حال حاضر من هر چی که دارم قدرشو میدونم و تمام تمرکزمو میذارم فقط به نکات مثبتش، اصلا به منفیش توجه نمیکنم. بنابراین حامد باید بیشترین لذت زندگیشو هم ماشینش ببره، سعید باید بیشترین لذتش رو هم موتورش ببره. هر چی که داره باید بیشترین لذت از اون ببره، با اینکه میدونه بهترین رو نخریده و اصلا نمیخواد بخره. فعلا برنامه‌ای نداره، اصلا هیچ وقت برنامه نداره. همینه دیگه. پس نباید منفیشو ببینی و مثبتشو ببینی. الان خیلی وقتا من مثلا با این اپل واچه مثلا میرم دوچرخه سواری، هر کاری که میخوام بفهمونم من دوچرخه سواری میکنم با پیاده راه نمیرم، این نمیفهمه. میزنم مثلا پیاده روی دیگه، من بیخیال این میشم، لذت هم میبرم باش، هیچ موقع عصبیم نمیکنه این موضوع. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم، همیشه خوشحال و خندان و شاد باشید عزیزمید.